درود عرض ادب خدمت دوستان عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. به کانال لایف ترید هاب خیلی خوش اومدین. امروز 23 جون 2026 هست، روز سه‌شنبه، دومین روز معاملاتی هفته هستش. ما طبق معمول میخوایم بریم ببینیم که بازار به چه شکل حرکت کرده و معامله‌مون رو چجوری میتونیم انجام بدیم. امروز اخبار اقتصادی PMI رو داریم و ساعت 4:45 به وقت بروکر، یعنی یک رو بعد از اینکه بازار باز میشه اخبار منتشر میشه. بریم با هم بررسی بکنیم چارت رو، ببینیم که امروز چطور حرکت کرده و ما چجوری میتونیم که کارمون رو انجام بدیم. با من همراه باشین. خب عرضم به خدمت شما که بریم اول ببینیم که اخبار چی داشتیم. بله، اخبار PMI رو داریم که ساعت 4:45 خدمتتون عرض کردم که منتشر میشه به وقت بروکر و اینجام که ترامپ صحبت کرده که ایران قبول کرده که بازرسی‌های هسته‌ای انجام بشه و این برای همیشه اون مشکلات هسته‌ای رو برطرف میکنه. اخبار فعلا همین هستش. بریم روی چارت. خب میبینید دیروز یک کندل خیلی سودی خوب زد، اما امروز کاملا پوشوندش دیگه. بازار حدوداً 12 دقیقه دیگه باز میشه، ما تحلیلمون رو انجام بدیم و اومد کف دیروز رو امروز کامل زد، دوباره رفت بالا و دوباره نزول کرد و فعلا یعنی با باز شدن بازار قیمت کاملا نزولی بوده و نزول کرده. باید ببینیم که آیا میخواد ادامه بده و این نقدینگی های این زیر رو پر بکنه و ادامه مسیرش رو بیاد پایین. بریم ببینیم که تایم 4 ساعته چی داریم. بله، اون لگی که من مشخص کرده بودم رو من آپدیتش میکنم. الان لگ مهم ما اینجاست توی 4 ساعته. بله، این لگی هستش که الان مهم هست. به 50% تقریبا رسید، به اینجاها دوباره نزول کرد، فعلا داره بازی میکنه اینجا دیگه. من توی روزانه خدمتون عرض کرده بودم که اینجا اگر این کندل رو بزنه، چون نقدینگی‌های بالا پایین رو زده، اینجا میتونه فعلا رنج بزنه دیگه تا یه مدت. حالا ببینیم که امروز میخواد ادامه بده بیاد پایین و نقدینگی‌ها رو برداره. فعلا تو 4 ساعت هم نزولی هستیم. اینجا یه FVG هم داریم که نقطه خیلی مهمی میتونه باشه. این FVG خیلی مهمی هست. اینجا هم خودش یه گرهی هستش که خیلی مهمه. حالا تو تایم‌های پایین‌تر مشخص میشه. بله، تو تایم 1 ساعته هم ما لگ اصلیمون همین سقف و کف روز هست. این سقف و کف خدمت شما عرض شود که اینجا ما FVG داریم. 2 تا FVG هست که من جفتش رو توی یه FVG مشخص میکنم، یعنی جفتشون رو با هم مشخص میکنم چون نقطه مهمی هستش. به یکیش تقریبا رسیده، هنوز داخلش نیومده ولی تقریبا رسید. نقطه مهمیه اینجا که چون حدود 50% خود همین لگ هم هست. فعلا که به شدت داره میاد پایین. نقاط مهممون تو 1 ساعته همینه. ببینیم که تایم 15 دقیقمون به چه شکله. خب توی 15 دقیقه ما همچنان سقف و کف روز رو مشخص میکنیم. نقاط مهممون همینه دیگه. فعلا چیزی که مشخص هست این سقف و کف روزمونه. حضورتون عرض شود که این اوردر بلاکی که اینجا هست خیلی اوردر بلاک معتبریه، به خاطر اینکه همپوشانی داره با همون FVG 1 ساعته 4 ساعته. من این بالاش رو مشخص میکنم. البته البته اینجا هم هستش، همین جایی که مشخص کردیم اینجا با FVG 1 ساعته و 4 ساعته همپوشانی داره. من همین سقف رو مشخص میکنم. توی 15 دقیقه هم ما نقطه های اصلی که حالا توش معامله میکنیم 5 دقیقه‌مون هست که 5 دقیقه‌مون رو کامل بررسی میکنیم. این سقف روزمون هست. من کف روز رو هم مشخص میکنم، احتمال داره که حمله بکنه بهش. لگ مهمی که من دارم، خب من این سقف رو هم مشخص میکنم، این چون سقف مهمیه. و حضورتون عرض شود که این کف هم برای من
میتونه مهم باشه. خب نقاط مهم رو مشخص کردم من. چیزی که داریم میبینیم خیلی تمایل به نزول داره. حدوداً 7-8 دقیقه دیگه باز میشه بازار. ما یک بررسی میکنیم دوباره تایمای 15 دقیقه و 1 ساعته رو. این همون کفی هستش که من توی تایم 5 دقیقه مشخص کردم. تقریباً میشه 50% همین لگ که نقطه مهمی میتونه باشه. حضورتون عرض شود که توی روزانه میگم به سقف روز قبل که دیروز باشه نرسید. دقیقاً نگاه کنید، خیلی جالبه. نمونه بارز توی سبک آی سی تی آقای مایکل پیوتری رو خیلی قدرتمند میدونن که وقتی بازار باز میشه قیمت یه صعودی میکنه، بعد حرکت اصلی روز رو شروع میکنه نزولی، بعد برای پایان روز دوباره برمیگرده بالا. این الان یه پیوتری قدرتمند هست که یه کندل کامل رو نشون میده دیگه. میبینید دیروز برعکسش بود. دیروز نکنید بازار باز شد، اومد پایین، حرکت اصلی رو شروع کرد برای جمع شدن بازار، یعنی جمع شدن روز، دوباره میاد پایین و یه شادوی بالا، یه شادوی پایین و کندل، بادی کندل که این وسط هست رو تشکیل میده توی روزانه، توی یک روز معاملاتی. خب یه FVG اینجا ساخت. الان چیزی که من دارم میبینم نقدینگی های پایین جمع شده، بالا نقدینگی داره ولی چیزی که هست احتمال نزول بیشتر هستش. یه FVG ما اینجا الان داریم، ببینیم که به این چه عکس العملی نشون میده. تو تایم باز شدن بازار حدوداً 4 دقیقه و 20 ثانیه دیگه بازار باز میشه. ما نقاط رو مشخص کردیم، باید ببینیم که اگرم بخواد نزول بکنه احتمالش هست که بخواد یه بالایی بزنه و بیاد. ببینیم زورش میرسه بخواد یه بالا بزنه و بعد نزول بکنه یا اینکه میخواد کلا بیاد پایین بعد بره بالا. باید دید که چطور میخواد بازار حرکت بکنه. من فعلا پاوز میکنم ویدیو رو، با باز شدن بازار مجددا در خدمتتون هستم. خب درود مجدد. حدوداً 30 ثانیه دیگه بازار باز میشه. هنوز به این FVG نرسیده، میتونه با باز شدن بازار لمس بکنه و بریزه پایین. باید ببینیم که چطور حرکت میکنه. یه 15 ثانیه دیگه مشخص میشه. اگرم بخواد FVG رو کامل پر بکنه که احتمال داره دوباره به سقف بخواد برسه. ببینیم که چطور حرکت میکنه. ما آماده میشیم. بله رسید به FVG. بله میبینید نوسان داره، فعلا صبر میکنیم. خیلی پرسرعت، پرنوسان من وارد شدم. میخواستم زودتر وارد شم ولی نشد دیگه. 1 دقیقه‌مون رو در نظر میگیریم. خیلی پرسرعت یهو میخواستم بهینه‌تر وارد شم ولی خب بازم بله پرسرعت دوباره اومد بالا. ما تیپی دومون رو میذاریم ببینیم که بازار چطور حرکت میکنه دیگه. پرسرعت داره میاد بالا، نوسان به شدت بالا. امیدوارم نیاد استاپ ما رو دوباره بزنه و بریزه، چون انقدر سرعتش بالا بود من میخواستم سریعتر وارد شم. یه ذره پرید پایین تا ما بخوایم وارد بشیم. بله استاپ ما رو زد. ببینیم که چطور حرکت میکنه. معامله اول ما ضرر شد فعلا. خب صبر میکنیم ببینیم که حرکتش چجوری انجام میشه. من اینو برش میدارم. خب صبر میکنیم دیگه. حالا قسمت نبود اینجا بخوایم وارد شیم. من تایم بالاترم یه نگاه میکنم دوباره. بله پر سرعت. صبوری میکنیم ببینیم به کف روز چه عکس العملی نشون میده. پر قدرت. میبینید استاپ ما رو زد، تیپی 2 ما رو داد. اینجا یک اوردر بلاک قدرتمند داریم. صبوری میکنیم ببینیم که اگه یه مقداری زودتر وارد شده بودیم، یعنی اون سرعت باعث نشده بود،
استاپ من بالاتر میشد و این استاپم رو نمیزد و تیپی دوم رو میگرفتم الان، ولی اشکال نداره. بر سرعت اومد بالا. ببینیم این کندل چطور بسته میشه. 1 دقیقه دیگه بسته میشه. این تو همین 1 دقیقه کلی حرکت میکنه دیگه. ما باید لحظه اصلی وارد شیم. ورودمون درست بود ولی متاسفانه بهینه نبود. سرعت بازار زیاد بود دیگه، اجتناب ناپذیره دیگه، کارش نمیشه کرد. خب 10 ثانیه. بازم ماشاءالله انقدر سرعتش زیاده لعنتی. من تا میام وارد بشم این یهو میپره، پرواز میکنه. ورودمون اصلا بهینه نیست، اصلا بهینه نیست. نمیدونم مجبوریم بذاریم دیگه تا ما بخوایم تصمیم بگیریم. خیلی زود حرکت میکنه. امیدوارم حالا دوباره نیاد پایین بزنه بره بالا. خب فعلا که زورش زیاده داره میره بالا. حالا ببینیم اینجا رو میتونه رد بکنه. چه کندلی زد. 3 دقیقه دیگه این کندل بسته میشه. ببینیم آیا میتونه به این قشنگی ببندتش. فعلا که زورش زیاده داره میره بالا. با همین سرعتی که رفته با همین سرعت هم میتونه بیاد پایین دیگه، ولی خب فعلا داره خوب میره. پر قدرت 3 دقیقه دیگه اتفاقا اخبار هم منتشر میشه. خب ما ریسک فریمون رو انجام میدیم. تیپی 1 ما رد کرده، هنوز نرسیده به تیپی 2 ما. بله با یک گپ نزولی باز شد. میبینید میخواستم ریسک فری کنم تیپی 2، فعلا برگشت پایین. من ریسک فری کردم تیپی 2، بله حالا تیپی 2 ما رو زد دیگه ما بیشتر از این ریسک نمی کنیم. امروز هم با یک ریوارد مثبت به پایان رسوندیم، خدا رو شکر. و اینکه بازار همینه دیگه. اون معامله اولمون یه مقدار با سرعت، معامله دوم هم همینجور شد، انقدر سرعتش زیاد بود ما اونجایی که می‌خواستیم بهینه باز نکرد دیگه. در صورت این هم از معاملات امروز ما. بله مشاهده کردید که معاملات چجوری پیش رفت. حضورتون عرض شد که الان رسید نزدیک تیپی 3 ما، ولی خب ما دیگه ریسک فری کرده بودیم و معامله ما توی تیپی 2 خورد و دیدید که چه چالنجی داشتیم باهاش، چه سرعتی بود. خدمتتون عرض شود که باعث شد که اون معاملات ما بهینه باز نشه. تو معامله اول تا اومدم باز بکنم یه پرش کرد و یه مقدار باعث شد که استاپ ما کوچیک‌تر بشه، دوباره اومد بالا زد و بعد نزول کرد به تیپی 2 ما رسید تقریبا. البته به تیپی 2 هم کامل نرسید. خدمتتون عرض شود که توی معامله بعدی هم که دیدید تا من اومدم وارد بشم یه پرشی کرد و دوباره فاصله زیاد شد، اما خوشبختانه رسید و الان تیپی 3 هم رد کرد، تیپی 3.5 شد، به تیپی 4 داره حمله میکنه. ما سهممون رو از بازار گرفتیم، مابقیش نوش جون هر کسی که گرفت. این هم از معاملات امروز ما. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو هم بزنید که من محتوای تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه. و تا فردا و لایو ترید دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.